بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از مسائلی که مابین زن و شوهر در استرالیا بسیار زیاد دیست داره و کلانترین فکتور به حساب مای در نظر از ما، علاوه از که مداخلت های مادر بیری یا که داماد یا خوار داماد یا دیگر افراد های فیملی اینترفیر مونه، علاوه از فکتور که این بسیار زیاد مهم هسته. یکی از فکتورهایی که زنهای استرالیا که ماین اینها معمولا چون از طرف گورنمنت سنترلینگ مینا میشه و از طرف گورنمنت اینها را پیسه مینا میشه یا خودون چی کار مونه، اینا خیال مونن که دیگه ما نیاز به شوهر خو نداره و گویا که یک قسم خود خودم مستقل خیال مونن و ما زیاد ایندیپندنت است، دیپندیبل نیستی، لذا بس روی بری شوهرای فرستاده میشه و مشکلات ایجاد میشه. در حالی که اگر یک زنی که از لحاظ اقتصادی یا از لحاظ فاینانشلی هم مستقل باشه، بازم یک شوهر را یک مرد در نیاز داره. البته معنیش نیست که ما طرفدار مرد هستم یا مرد و زن را برابر خیال نمونم از لحاظ انسانی، نه، بلکه این مشکل که ایجاد شد پس اگر زن دیورس گرفته یا طلاق گرفت، دیگه زو باید در این دنیای گرگ، در این دنیای بسیار خطرناکی در طرف تهمت و بهتان مشنه برای یک زنی که دیورس شده یا بیوه شده، بسیار زیاد این احتمالات هست که دیگه مشکلات بین کرنه. لذا زن باید خانه شوهر خود را خانه اصلی خیال کنه و با تحمل و برداشت کوشش کنه که شوهر خود را اخلاقش را رست کنه. یک مختصر مطالب در خدمت شما بیان کردم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از مسائلی که مابین زن و شوهر در استرالیا بسیار زیاد دیست داره و کلانترین فکتور به حساب مای در نظر از ما، علاوه از که مداخلت های مادر بیری یا که داماد یا خوار داماد یا دیگر افراد های فیملی